به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با رمانی زیبا و خیلی خیلی قدیمی شروع میکنیم. 1001 شب، قصه شهرزاد قصه گو رو امروز میخوام برای شما بخونم و امیدوارم که بتونم تعداد قصه زیادی رو توی این وایس چند دقیقه‌ای خدمتتون عرضه کنم. پیشگفتار و مقدمه طولانی داره که من فاکتور میگیرم و از اولین قصه و شروع اینکه شهرزاد چه کسی بود برای شما شروع میکنم به خواندن. لطفاً با من همراه باشید تا این کتاب زیبا رو با همدیگه کشفش کنیم و ورق بزنیم و لذتش رو ببریم. هرگاه صحبت از داستان‌های 1001 شب می شود، هر کس بی اختیار به یاد شهرزاد می افتد که 1001 شب پیاپی برای سلطان بیرحمی قصه گفت. اما از میان کسانی که خود را مشتاق شنیدن یا خواندن حداقل یکی از قصه های 1001 شب می‌یابند، شاید کمتر کسی به این فکر افتاد شهرزادی که 1001 شب برای پادشاه قصه می‌گفت که بود و این خود قصه شیرینی دارد. و حال می‌پردازیم به اینکه چگونه شد دختری 1001 شب پیاپی با سحر کلام و شیرینی بیان و دلنشینی داستانهایش پادشاهی از پادشاهان سلسله آل ساسان جزایر هندوچین را خواب کرد و خود جان سالم به در برد و سر به تیغ جلاد نسپرد. آوردند که ملکی از ملوک آل ساسان و پادشاهی از پادشاهان جزایر هندوچین 2 پسر داشت. 2 فرزند قوی پنجه، باهوش و دانشمند که هر کدام از جهتی یگانه دوران بودند. پادشاه در تربیت، تعلیم و آموزش و پرورش 2 پسر خود از هیچ دقتی فروگذار نکرد و آنها را به گونه‌ای تربیت کرده بود که هر 2 پسر زبانزد عام و خاص، شهره شهر، معروف، آشنا و بیگانه بودند. پسر بزرگ نامش شاهزمان و پسر کوچک اسمش شهرباز بود. شهرباز در دلیری، شهامت و بذل و بخشش و داد و دهش شهره آفاق بود و شاهزمان در درایت، سیاست و مملکتداری زبانزد عام و خاص. پادشاه جزایر هندوچین یا پدر شاهزمان و شهرباز در زمان حیات خود پسر بزرگ را به پادشاهی و حکومت سرزمین سمرقند گمارد و پسر کوچک را نزد خود نگه داشت. بعد از مرگ پدر، شاهزمان همچنان بر حکمرانی و سلطنت سرزمین سمرقند باقی ماند و شهرباز نیز جای پدر بر تخت سلطنت جزایر هندوچین نشست. آن 2 پسر بعد از مرگ پدر هر کدام 20 سال تمام بر سرزمین‌های تحت قطرانی خیش با اقتدار حکومت کردند. البته این اقتدار به ظاهر بود، زیرا هیچ کدام قدرت اداره صحیح خانه و دربار خود را هم نداشتند. بالاخره یک روز برادر بزرگ یا شاهزمان دلتنگ دیدار برادر کوچک خود شد. از مقر حکومت خود یعنی سمرقند عزم سفر به جزایر هندوچین را نمود. شاهزمان وزیر اعظم خود را فراخواند و به او گفت: من برای دیدار برادر خود شهرباز عزم سفر به سرزمین او را کردم. اول اینکه در غیاب خود اداره امور مملکت و نیابت سلطنت را به تو می سپارم و دوم ترتیب سفری مجلل و شاهانه را برای من بده که 2 روز دیگر قصد حرکت دارم. وزیر اعظم اطاعت امر کرد و پس از آماده شدن مقدمات کار، شاهزمان با جمعی از نخبگان و زبدگان و برگزیدگان دربار خویش سفری را به سوی جزایر هندوچین آغاز کرد.
شاه زمان و همراهان او اولین روز سفر را رفتند تا شب فرا رسید و تاریکی همه جا را فرا گرفت. کاروانیان خیمه‌ای و خرگاهی بزرگ برافراشتند تا شب را بیاسایند و صبح روز بعد به سفر خود ادامه دهند. شاه زمان هنوز در خیمه خیش نیاسوده بود که یادش آمد گوهر گرانبهایی را که به عنوان سوغات برای برادرش شهرباز تهیه کرده بود جا گذاشته و همراه خود نیاورده است. شاه زمان برای آنکه بین همراهان و ملازمان خود به فراموشکاری شهره نگردد، بعد از آنکه همه به خواب رفتند 2 تن از نزدیکان خود را خبر کرد و به آنها گفت بدون آنکه با کسی صحبتی داشته باشید همراه من بیایید که قبل از طلوع آفتاب برمیگردیم. کاری پیش آمده که باید با سرعت دوباره به سوی دربار روانه شویم. شب از نیمه گذشته بود که شاه زمان با 2 همراه خود وارد قصر شد. آن 2 تن را بیرون ساختمان گماشت و خود به خوابگاه رفت. وقتی وارد خوابگاه شد در همان اولین شب سفر و غیبت از خانه همسر خیانتکارش را با مردی نامحرم و اجنبی در وضعی دید که طاقتش طاق شد و عنان اختیار از کف داد و شمشیر از نیام برکشید و آن 2 خیانتکار ناسپاس را که از ترس زبانشان بند آمده و نفس در سینه‌شان حبس شده بود سر از تن جدا کرد. سپس اندوهگین و خشمناک اندکی نشست و سر پردردش را در میان 2 دست گرفت و سپس از خوابگاه بیرون آمد و بدون آنکه هیچ سخنی حتی با آن 2 تن همراه محرم خود که بیرون خوابگاه ایستاده بودند بگوید، با گوهر گرانبهای سوغات برادر در دست و خاطره دردآور آن 2 خیانتکار پست سوار بر اسب به اتفاق همراهان به سوی اردوگاه تاختن گرفت. شاه زمان در طول راه و تا رسیدن به جزایر هندوچین و خطه فرمانروایی برادر کوچک خود لب از لب نگشود و با آن 2 همراه خیش هم سخنی نگفت. تنها امید او دیدار برادرش بعد از 20 سال دوری بود که اندکی از بار غمش کم کند و از سنگینی اندوهش بکاهد. سرانجام بعد از 2 هفته راهپیمایی و تحمل رنج سفر به مقر جزایر هندوچین، کشور تحت حکومت برادر کوچک خود، شهرباز رسید. شهرباز که خبر آمدن برادرش را شنید دستور داد تا شهر را آذین بستند، کوی و برزن را چراغانی کردند و در و دروازه را با فرش و گل آراستند و خود نیز با گروه کثیری از امرا و نجبا و وزرا به استقبال برادرش رفت. برادری که دلی پر از خون داشت و غصه جانکاه او را رنج می‌داد. شاه زمان سلطان سرزمین سمرقند دست در گردن برادرش انداخت و او را غرق بوسه کرد، اما شهرباز حس کرد برادرش بعد از 20 سال دوری آنگونه که باید اشتیاق دیدار او را ندارد. با اینکه برادر بزرگ خود شاه زمان را به خوبی می‌شناخت، اما شوق دیدار را در چشمان او نیافت. شهرباز از اندوه برادر در شگفتی بود، پنداشت شاید رنج سفر و راه زیادی که پیموده باعث خستگی او شده. لذا بلافاصله برادر خود را به کاخی که برای استراحتش آماده کرده بود راهنمایی کرد. 2 روز به او فرصت داد تا استراحت کند و خستگی راه و کوفتگی سفر از تنش خارج شود. اما صبح روز 3 که شهرباز به دیدار برادر از راه رسیده خود رفت، باز هم او را غمگین و آزرده دید. تصور کرد خاموشی و حزن او به سبب دوری از وطن و خانواده است. او طاقت نیاورد و از برادرش علت را پرسید که چه چیز روحش را آزرده و تنش را رنجور و رخش را زرد کرده، که شاه زمان در پاسخ برادر این بیت را آورد: گر من ز غمم حکایت آغاز کنم، با خود دل خلقی به غمم باز کنم. و سپس ادامه داد: جان برادر،
برای اینکه این ملال و افسردگی از من دور شود از تو میخواهم که برنامه یک شکار چند روزه را ترتیب بدهی، بلکه این برنامه شادی را دوباره به من بازگرداند و بار دیگر لبخندی بر لبان من بیاورد. به خدا دوست ندارم بعد از 20 سال مرا این چنین غمگین ببینی. شهباز پاسخ داد: من هم که پس از سالها دوری موفق به دیدارت شدم، امید داشتم تو را خندان و شادمان ببینم، نه غمگین و افسرده. آیا دلت نمیخواهد راز دل خود را با من که یگانه برادرت هستم در میان بگذاری تا چاره‌ای بهر آن بیندیشیم؟ شاه زمان پاسخ داد: فعلا تو ترتیب آن برنامه شکار چند روزه را بده، بلکه گشت و گذار در دشت و صحرا چاره دل افسرده ام باشد. برنامه شکار چند روزه تدارک دیده شد و چون سحرگاه روز شکار شهباز به کاخ شاه زمان رفت که در جوف استراحتگاه او بود تا برادر را برای برنامه شکار همراه خود ببرد. مهمان خود را در بیماری و حال زار دید. شاه زمان با رنج و اندوه به برادر کوچک خود گفت: حال که تو ترتیب برنامه شکاری به این باشکوهی را داده ای، هیچ چیز را تغییر نده. تو همین حالا حرکت کن. من صبح روز بعد که حالم بهتر شد به همراه یک ولد به تو خواهم پیوست. ضمناً در این باره به افراد درون قصر و اعضای خانواده‌ات نیز سخنی نگو و آنها را که همکنون در خوابند بیدارشان نکن، چون صبح شود من هرچه خواستم از آنها می‌طلبم. شهباز توصیه و حرف برادرش را شنید و خود به اتفاق همراهان که در بیرون خوابگاه در انتظارش بودند به شکار رفت. صبح شد. شاه زمان رنجور و تب کرده اندکی پرده اتاقش را به کناری زد تا به باغی که بین دو عمارت اندرونی پادشاه جزایر هندوچین و قصر پذیرایی شاه زمان مشترک بود نگاهی بیاندازد. اما شاه زمان رنجور چیزی را دید که غم جانکاه خود را از یاد برد، زیرا ساکنان اندرونی پادشاه جزایر هندوچین به تصور اینکه دو برادر و همراهانشان اندرونی و مهمانسرا را ترک کردند، فارغ از دغدغه وجدان و بیم از عذاب الهی در حیات اندرونی که دیوارهای بلندی داشت و دور از چشم دیگران بود، مجلس عیش و نوشی گسترده بودند. شاه زمان همسر خطاکار خود را در خوابگاه، آن هم در شب تاریک، با یک مرد نامحرم دیده بود، اما او در روز روشن تمام زنان حرم سرای برادرش شهباز را می‌دید که با بی‌پروایی به فسق و فجور مشغول بودند. اگر شاه زمان فقط ماتم خیانت یک سوگلی خود را داشت، اما در آن هنگام می‌دید که زنان حرم سرای برادرش به خیانتی وقیحانه مشغولند. در نتیجه ماتم و درد بیدرمان برادر باعث شد که تب و بیماری و رنجوریش آنقدر بالا گیرد که دیگر قدرت دوباره برخاستن از بستر را نداشته باشد. بار غم و درد آنچنان بود که او را از هوش برد و اهل حرمخانه و ساکنان حرم سرای کاخ پادشاه جزایر هندوچین بیخبر از حضور شاه زمان در کاخ به اعمال خیانتکارانه‌شان مشغول بودند. یک روز گذشت. چون شهباز در شکارگاه برادر را ندید، از میم آنکه مبادا حال مهمانش وخیم‌تر شده باشد، برنامه شکار خود را رها کرد و تا حدی نگران به قصر برگشت تا از علت نیامدن برادرش با خبر شود. شاه زمان افسرده و پریشان در اتاق پذیرایی برادر بر روی بستر افتاده بود که شهباز از راه رسید و علت آن همه غم را از برادر پرسید. بالاخره شاه زمان زبان به تعریف حکایت ماجرای خیانت سوگلی خود گشود. شهباز از برادر مهمان خود پرسید: اما چه شد که وقتی به قصر من آمدی بیماری و افسردگی تو شدت گرفت؟ تو با این درد جانکاه که در درون داشتی 2 هفته رنج سفر و خستگی راه را تحمل کردی تا نزد من رسیدی. آیا همان غم باعث شدت بیماری و رنجوری بیشتر تو شده یا اینکه
در اینجا بود که شاه زمان دوباره زبان به سخن گشود و آنچه را در روشنایی روز و کنار استخر دیده بود برای برادر تعریف کرد و گفت: اگر رنجوری من به خاطر خیانت یکی از زنان اندرون قصرم، آن هم در شب و خلوت بود، اما اهل اندرونی قصر تو را در روز روشن در کنار استخر باغ قصر بی‌پروا سرگرم فسق و فجور دیدم. شهباز بعد از شنیدن ماجرای خیانت سوگلی برادر و همچنین خیانت زنان حرمسرای خود گفت: از آنچه که در قصر تو رخ داد بسیار متاسفم و خوشحالم که آن دو خیانتکار را به سزای اعمالشان رساندی، ولی از اینکه تمام اهل حرمسرایم در روشنایی روز دست به چنین کاری بزنند در شک هستم. آیا تصور نمی کنی که ممکن است اشتباه دیده باشی؟ اگر تو برادر بزرگ و عزیز کرده من نبودی و به تو اعتماد کامل نداشتم، اجازه نمیدادم حتی چنین حرفی بر زبان آوری و اگر کس دیگری چنین حرفی میگفت فرمان قتلش را میدادم. آخر چطور ممکن است تمام افراد اندرونی قصر من نابکار و خیانت پیشه باشند و حتی یک نفرشان هم حرمت مرا نگه ندارد؟ نه برادر جان، یقینا تو در اثر آن حادثه ناگوار و این راه دراز بیمار گشته و دچار مالی خولیا شده ای. شاه زمان گفت: برادر جان، من نه گرفتار مالی خولیا شدم و نه دید خود را از دست دادم. پنجره اتاق من که مهمانسرای خصوصی توست به حیات اندرونی تو باز می شود و من که اکنون با همین چشمان خود گنجشک نشسته بر روی درخت کنار استخر را می بینم. آخر چطور ممکن است دچار اشتباه شده باشم؟ من پیشنهادی برای تو دارم و آن این است که در اندرون قصر شایعه سازی کن برای یک برنامه شکار. به مدت طولانی تری دوباره عازم سفر خواهی شد. شهباز میان حرف برادر پرید و گفت: وقتی هیچ کدام در قصر نباشیم چه نتیجه‌ای خواهیم گرفت؟ شاه زمان گفت: برنامه سفر شکار رفتن خود را به همه اعلام می‌کنیم، اما ابتدا خدم و حشم را راهی کرده و به آنها خواهیم گفت که خیمه و خرگاه را برپا کند تا ما هم به آنها بپیوندیم. در اندرون قصر تو هم این گونه وانمود می‌کنیم که با خدم و حشم راهی شده ایم، ولی خود را از چشم دیگران دور کرده و در گوشه‌ای پنهان می‌شویم. من اطمینان دارم آن ماجرای هولناک دوباره رخ خواهد داد. شهباز گفت: من به خاتون‌های حرمسرا و کنیزانم اعتماد کامل دارم، اما به احترام پیشنهاد و خواسته تو این کار را هم انجام خواهم داد. شهباز قصد سفر و رفتن به شکار برای مکانی دورتر و مدتی طولانی‌تر را در قصر خود شایع کرد. اما روز سفر آن دو برادر پس از خداحافظی از اهل اندرونی در گوشه‌ای پنهان شدند، در حالی که شهباز با خود فکر می‌کرد آنچه که برادرش گفته یک اندیشه مالی خولیایی بیش نیست و او قصد دارد ضعف‌های دربار خود و بیکفایتیش در نگهداری اندرونیش را در دربار وی هم جلوه‌گر کند. اما هنوز ساعتی از روز و برآمدن خورشید نگذشته بود که اهل نابکار حرمسرا دوباره دور استخر باغ بساط عیش و نوش گستردند و گستاخانه به فسق و فجور پرداختند. شهباز وقتی آن صحنه را دید به شدت متأثر شد و به گریه درآمد و از برادرش چاره خواست. شاه زمان گفت: اگر حاضری این رسوایی بزرگ را به جان بخری، همکنون دستور بده که جلادان تمامی این خیانتکاران را از دم تیغ بگذرانند و الا دم فرو بند و هر چه دیدی فراموش کن. شهباز گفت: راه سومی هم وجود دارد و آن چشم‌پوشی از سلطنت و ترک درباری چنین آلوده است. بهتر از راه بیابان در پیش بگیریم و ترک دیار و خانمان کنیم و در گوشه‌ای از زمین خدا گمنام و ناشناس زندگی کنیم که این پادشاهی ارزش چنین ننگی را ندارد. شهباز و شاه زمان بی آنکه کسی متوجه شود در تاریکی شب
از قصر بیرون آمدند و بدون هدف معین و مقصد مشخص راه بیابان در پیش گرفتند. چند روزی در بیابان راه رفتند تا به ساحل دریای عمان رسیدند. در آنجا درخت تناور و سرسبزی دیدند که چشمه آب زلالی در پای آن می جوشد. دو برادر آزرده خاطر و خسته پای آن چشمه نشستند تا اندکی بیاسایند و آبی بیاشامند. هنوز جرعه‌ای به لب نبرده بودند که دیدند در دوردست غباری به هوا برخاسته و غرشی سهمگین زمین و زمان را به لرزه درآورده است. ترس سراپای وجودشان را فرا گرفت. برای پنهان ماندن از نظر به بالای همان درخت رفتند و خود را لابلای شاخ و برگ‌ها پنهان ساختند که دیدند غولی بی شاخ و دم و عفریتی زشت و بدقواره به پای چشمه رسید. در حالی که صندوق بزرگی روی سر خود داشت، هیولا صندوق را از روی سر بر زمین گذاشت، در آن را باز کرد که پریوشی آدمی پیکر و دختری آفت دل و رشک هنر بتگر از درون صندوق بیرون آمد. و اما قصه آن دختر زیبارو از این قرار بوده است که غول بیشاخ و دم از مدت‌های قبل شیفته آن دختر زیبا شده و دل به مهر او سپرده بود. همیشه هم در پی یافتن فرصت برای ربودن او بود تا در شب عروسیش، آنگاه که او برای آرایشی به همراه چند تن از محرمان از خانه بیرون می‌آید، عفریت در طول راه خانه دختر و آرایشگاه یا مشاطه خانه در یک لحظه از غفلت همراهان استفاده کرده و وی را می‌رباید و همراه خود می‌برد. زمانی که غول بیشاخ و دم در کنار چشمه و زیر درختی که شاه زمان و شهباز بالای آن پنهان شده بودند، صندوق را از سر پایین آورد و در آن را بگشود و آن پریچهر از داخل آن بیرون آمد، غول به آن زن زیبا گفت: در طول راه صندوق تو را روی سر گرفته و آمدم. حال خستم و دلم می‌خواهد بخوابم. تو مثل همیشه بالای سرم بنشین و مراقب اطراف باش و هرگاه خطری پیش آمد آنگونه که می‌دانی مرا بیدار کن. غول با گفتن این حرف سرش را روی زمین گذاشت و چشمان خود را بست و صدای خرناسه‌اش به آسمان رفت. پس از چند دقیقه که خواب عفریت سنگین شد، دخترک از جیب بزرگ خورجین مانند جامه خود ریسمانی درآورد که آن ریسمان از داخل حلقه بسیاری از انگشتری‌ها رد شده و دخترک همچون عابدی که دانه تسبیح بشمارد با صدای بلند شروع به شمارش آن انگشتری‌ها کرد و با صدای بلند از یک شمرد و به 10، 20 و 50 و 70 و 100 رسید و بالاخره تا رقم 570 آنگاه با صدای بلند گفت: امیدوارم در این یک شبانه روزی که این جادوگر بیشاخ و دم خواب است مردی از راه برسد و انگشتری 571 را هم از او بگیرم. ملکزادگان بالای درخت پنهان شده وقتی دختر را دیدند که با آن صدای بلند دانه‌های انگشتری را می‌شمارد و با خود حرف می‌زند، از بالای درخت پایین آمدند و در مقابل آن زن زیبا ایستادند. زن بدون آنکه از مشاهده آن دو برادر ترسی احساس کند با صدای بلند گفت: چقدر خوب! امروز تعداد انگشتری‌های من 572 عدد خواهد شد. و سپس از آن دو برادر دعوت کرد تا در کنار او بنشینند. آنگاه زن گفت: خیالتان راحت باشد که این دیو تا فردا همین وقت از خواب بر نخواهد خاست مگر به نوعی که فقط من میدانم و خودش یادم داده. البته آن هم در مواقع خطرناک که عفریت‌ها و غول‌های بیشاخ و دمتری پیدا شوند، نه الان که دو شاهزاده مثل شما آمدند. وقتی دو برادر نگاه نفرت انگیز زن زیباروی را به غول دیدند، از زن پرسیدند: حالا که میگویی این غول تا صبح فردا از خواب بیدار نمی شود، پس چرا نمی گریزی؟ زن زیبا سرش را با تأسف تکان داد و گفت:
این غول واقعا افریت است. او مرا جادو کرده و طلسم مرا در کنار شیشه عمر خود در جایی پنهان کرده که نمیدانم کجاست. اولا هیچ ضربه‌ای بر تن او کارگر نیست. حتی اگر شمشیر هم بر فرق سرش وارد کنی صدمه‌ای نمی‌بینی مگر اینکه از خواب بیدار می‌شود و آن وقت است که دمار از روزگار کسی که به او ضربه‌ای زده در می‌آورد. در ثانی چون مرا جادو کرده و طلسم شده او هستم، اگر بیدار شود و مرا نبیند، نفیرکشان و پرواز کنان حتی تا آن سوی دنیا هم به دنبال من میآید و مرا مییابد، سخت به بند میکشد و بیرحمانه تر عذاب میدهد. من در روزهای اول اسارتم به دست این افریت به قصد فرار از چنگ او دست به چنین کاری زدم، ولی متاسفانه سخت‌تر گرفتار شدم. باید بدانید من تا آخر عمر محکوم به این سوختن و ساختنم. زن زیبارو که ریسمان پر از انگشتری‌ها را در دست داشت، وقتی آن دو برادر را در مقابل خود دید و فهمید که آنها مشتاق به شنیدن داستان او و قصه افریت هستند، گفت: من دختر مغرور سرداری صفاک بودم. خواستگارانی بیشمار داشتم که افرادی صاحب لیاقت بودند، اما من در بازی دادن آنها احساس لذت می کردم. کار بسیاری از عاشقان و دلدادگان من سرانجام به جنون و آوارگی و خودکشی رسید. از جمله پسری پاک نهاد که تنها فرزند یک زن شوهر از دست داده بود و چون آن پسر نیز کارش به خودکشی رسید، مادر دلسوختش نفرینم کرد و گفت: امیدوارم افریتی سر راه تو قرار گیرد، تو را برو باید که روزی 100 بار بمیری و زنده شوی. از قضای روزگار غول بیشاه خودم که همین افریت به خواب رفته است عاشق من شد و من که از پیدا شدن این غول خیلی ترسیده بودم و نفرین آن مادر بیچاره را در مورد خودم اجابت شده می دیدم، و اولین خواستگاری که بعد از این غول از راه رسید جواب مساعد دادم که در شب عروسیم در یک لحظه غفلت همراهانم در راه مشاطه‌خانه این غول مرا دزدید و جادویم کرد و به عقد خود درآورد و طلسم مرا در کنار شیشه عمر خودش در دل غاری در دل کوهی قرار داده که من هرگز نتوانستم نشانی آنجا را بیابم، اما خودش گاهی پرواز کنان و نفیرکشان به آنجا می رود و باز می گردد. اکنون 5مین سالی است که من اسیر دست این افریت سیاه دل هستم، هرچند می دانم به خاطر آن دل شکستنها و نابودی و مرگ آن همه پسران جوان که عاشق من بودند به چنین عقوبتی دچار شدم و تا آخر عمر هم باید اسیر این افریت سیاهکار و چنین اهریمن بدقلبی باشم. اما برای تلافی در صدد گرفتن انتقام از او هم هستم. 2 برادر با تعجب پرسیدند: ممکن است بگویی چگونه داری از این غول بیشاخودم که تو را اسیر و گرفتار کرده انتقام میگیری؟ زن زیباروی بصیرت جواب داد: این غول بیشاخودم خواب بسیار سنگینی دارد. وقتی به خواب می رود تا فردا همان وقت از خواب بیدار نمی شود، مگر اینکه من شاخ خشکیده ای را داخل گوش چپش نمایم. در آن صورت هراسان از خواب می پرد. من برای گرفتن انتقام از این غول بیشاخودم وقتی که او به خواب می رود که معمولاً هر 3-4 روز یک بار است، با مردان بیگانه که در ساعات خواب افریت سر راه هم قرار می گیرند معاشر و همنشین می شود. این مردان هر که می خواهند باشند. در پایان معاشرت و نشست خود با آنها هم یک انگشتری از ایشان به یادگاری می گیرم و همانطور که دیدید انگشتری های ستانده و به ریسمان کرده هم 570 عدد است که امیدوارم 571 و 572می‌اش را از شما در 2 نفر که فکر می کنم برادر هم هستید بگیرم. 2 برادر یعنی شاه زمان و شهرباز از شنیدن حرفهای آن زن به ظاهر زیبا اما افریت صفت آنچنان به خشم آمدند و از پیشنهادش به قدری شرمگین شدند که توقف در آنجا را جایز ندانستند و به راه خود ادامه دادند.
قدری که جلو رفتن شهرباز به برادر بزرگتر خود شاهزمان گفت: وقتی از ماجرای خیانت این افریده در حق شوهرش باخبر شدم، دریافتم که غم و اندوه من و تو در برابر بدبختی و فلاکت آن غول بیشاخودم با تمام قدرت جادوگریش هیچ است. لذا من قصد دارم دوباره به قصر حکمرانی خود برگردم و بقیه گناهکاران اندرون قصرم را مجازات نمایم و به سلطنت خیش ادامه دهم. حال بگو تو چه خواهی کرد؟ آیا به سرزمین سمرقند و قصر حکومت خیش باز می‌گردی یا می‌خواهی تا آخر عمر نزد من بمانی که البته آن تصمیم یعنی ماندن در نزدم سعادتی برای من خواهد بود؟ شاهزمان گفت: هیچ کدام. نه سلطنت در سرزمین سمرقند را می‌خواهم و نه اقامت در خاک پدری و در سایه حکومت و امارت تو را می‌طلبم. قصد آن دارم گوشه عزلت اختیار کنم و در دیار غربت به شیوه ساده زندگی کنم و باقی مانده عمر را به عبادت بگذرانم. شاید آنچه بر سرم آمده نتیجه گناهان قبلی خودم بود که از روی غرور مرتکب شدم. نه برادر جان، از همکنون مرا دیگر با حکومت و حکمرانی که کمتر ممکن است عاری از ظلم باشد کاری نیست. من راه خیش میگیرم و به سوی خدای خیش میروم. آری، شاهزمان و شهرباز که پس از 20 سال دوری آنچنان به نزد هم آمده بودند، اینچنین از هم جدا شدند. شاهزمان همچنان در ساحل دریای عمان بی هدف و مقصود، اما رو به سوی خدا آورده به سوی مقصد نامعلومی جلو رفت و شهرباز هم برای رسیدن به قدرت و سلطنت به عقب برگشت و چون مجددا از کنار همان درخت تناور و چشمه آب رد شد، خوب را در خواب دید که پرناسه‌اش بلند بود و آن زن زیبا روی سیهکار هم همچنان در حال شمردن دانه‌های انگشتری داخل ریسمان که هنوز تعدادش همان 570 عدد بود. متاسفانه وقت به من اجازه نمیده که این داستان‌های زیبا رو برای شما بخونم و حتی همین داستان اول رو بتونم تمام کنم. امیدوارم از این کتاب زیبا لذت برده باشید و حتما خودتون شهرزاد رو بارها خوندید. من پیشنهاد میکنم هر از گاهی نگاهی به کتاب‌های خوانده شده زیبا هم لذتی وافر داره، حتما بیاندازید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.